ویرایشش باشه واسه یه هفته که بریم سر کلاس ویرایش رو انجام بدیم. حذفش به این صورت شما دیتیلز دو صورت با میتونیم حذف کنم. من یه دارم ناامنشو میزنم ولی اونم امنشو میزنم. به صفحه درست کنم دیلیت سلاید و اولین کار حذف بشه دیتیلز بعد داخل کار و سشن کانکت و همین زیبایی که ببینیم الان من میتونم اطلاعات رو بخونم. ولی توی این اشغال میکنه به ترتیب پیش بره. فرض که زیاد اشغال میشه دیگه پاسپورت میشه و شما باید یه نفر هم استفاده کنید یه سر بشه یه راهی داره. تو فیلم بعدی راهش رو بهتون میگم که چطور ممکنه دیلیت بکنیم که این اطلاعات اینجا پاک بشه.